تلاش شریک ساختن طالبان در کابینه جدید و احتمال سپردن 3 وزارت به آنها. به میان آمدن جنگجویان جدید در ولایت هلمند و درگیری آنان با طالبان مسلح. و محاصره کردن گروگانگیران از سوی نیروهای امنیتی فرانسه. برام خدا و با عرض سلام، امروز جمعه 19 جدی سال 1393 هجری شمسی که برابر می شود به 9 جنوری سال 2015 میلادی. شما بیننده تازه ترین رویدادهای افغانستان و جهان تا این ساعت از کابل نیوز هستید. چون از اینها برای واگذاری برخی وزارت‌های کابینه جدید به طالبان در حلقات حکومتی و در مذاکرات با طالبان مسلح آغاز شده است. منابع در ارگ ریاست جمهوری میگویند رئیس جمهور به طالبان پیشنهاد کرده است تا در بدل پایان دادن به معضل جاری جنگ، وزارت‌های انکشاف دهات، اقوام و قبایل و وزارت حج و اوقاف به آنان داده خواهد شد. اما سخنگوی رئیس جمهور و سخنگوی طالبان مسلح این سازش را رد می کنند. از سوی دیگر ریاست اجرایی می گوید روند انتخاب نامزد وزرا برای کابینه جدید پایان یافته و در اوایل هفته آینده نامزد وزرا غرض گرفتن رأی اعتماد به ولوسی جرگه معرفی خواهند شد. تشکیل کابینه حکومت جدید مهر را در بر گرفت، اما حالا گفته می شود که جنجال ها بر سر تشکیل کابینه فراتر از اختلافات میان رئیس جمهور و رئیس اجرایی بوده است. بیشتر از 100 روز از تشکیل حکومت جدید گذشته، ولی از معرفی کابینه هنوز هم خبری نیست. اما با تازگی یک منبع در ارگ ریاست جمهوری با بی بی سی گفته است که رئیس جمهور در نظر دارد تا وزارت های انکشاف دهات، وزارت سرحدات، اقوام و قبایل و وزارت حج و اوقاف را به طالبان واگذار کند. اما سخنگوی رئیس جمهور و سخنگوی طالبان هر دو طرح پیشنهاد وزارتخانه ها با طالبان را رد کردند. آگاهان تلاش برای پایان معضل جاری افغانستان از طریق دخیل ساختن طالبان در روند سیاسی را مهم و بجا می گویند. اما واگذاری جغرافی مشخص به این گروه را سخت به زیان کشور می دانند. دومره وقت دیمونگو تاسو کابینه و زندیدله که ایلت داوی خدا یو معقول معقول لاره ده، په دې کې به انشاءالله تعالی د افغانستان ټول ولس موږ تاسو نوی دولت ته لبیک وایي، او د طالبان نوم د موږ دا هیله ده چې دغه رقم ته طلایي چانس به بیا د دوی لپاره نه وي. که څوک افغانان یې واقعا په افغانستان باندې زړه بدیږي، نو باید راسیم دغه صلح پروسې سره مخامخ سي. ریاست اجرایی میگوید کار انتخاب افراد در کابینه جدید به پایان رسیده است و رئیس جمهور و رئیس اجرایی روی همه نامزد وزرا به توافق رسیدند و در جریان هفته آینده آنان را غرض گرفتن رأی اعتماد به ولسی جرگه معرفی خواهند کرد. هفته پیش رو بخیر، در روزهای بسیار نزدیک کابینه جدید معرفی میشه از طرف رئیس جمهور و رئیس اجرایی به پارلمان تا رای تایید بگیرن. تقریبا نزدیک به 100% کارش خلاص شده و بخیر بسیار زود در روزهای بسیار نزدیک کابینه جدید معرفی میشه. خواستین در این رابطه دیدگاه ریاست جمهوری را نیز با خود داشته باشیم، اما با تماس‌های مکرر موفق به این کار نشدیم. درباره تأخیر در معرفی کابینه از قبل دیدگاه‌های مختلف مطرح بوده است. برخی ها به این باورند که اختلافات رئیس جمهور و رئیس اجرایی سبب این تأخیر شده است، اما شماری هم به این باورند که حکومت جدید تلاش دارد برای ختم جنگ مخالفان مسلح را در کابینه حکومت آینده شریک بسازد. مسئولان در ولایت هلمند میگویند اداره های استخباراتی کشورهای منطقه گروهی از نقاب پوشان سیاه‌پوش را به این ولایت انتقال دادند. معاون والی هلمند میگوید از چند روز به این سو افراد نقاب پوش شبیه جنگجویان داعش در ولسوالی کجکین ولایت دیده میشوند و آنان با طالبان مسلح بر سر رنگ بیرقشان درگیر هستند. گفته میشود که این گروه سیاه‌پوش که افراد آن بیرق سیاه‌رنگ را هم نیز با خود حمل میکنند تحت قمانده شخص به نام رؤوف خادم فعالیت دارد و در درگیری میان طالبان مسلح و افراد این گروه بیش از 50 تن از هر دو طرف کشته شدند.
با دنبال پدیدار شدن افراد نقاب‌پوش در ولایت نورستان، حال افراد شبیه این نقاب‌پوشان در ولسوالی کجکی هلمند نیز دیده شدند که بیرق‌های سیاه رنگ را با خود حمل می‌کنند. دو سلسله آنان به ولایت زابل نیز رسیده است. هویت این افراد که نقاب بر رو کشیدند تا حال روشن نشده است، اما مسئولان در ولایت هلمند می‌گویند اداره‌های استخبارات کشورهای منطقه افراد این گروه را که با خود بیرق سیاه حمل می‌کنند به این ولایت آوردند و حال جنگجویان این گروه با طالبان نیز درگیر هستند و از آنان می خواهند تا رنگ بیرقشان را از سفید به سیاه تغییر دهند. دسته ملکی که طالب یا پخانی طالب کماندان روف خادم تر مشهی لند یا بلا نوی دلا دسته می استخبارات و من سر آورده چه آغا جدا بیرق و پرچم لری هم دقل کبلا پخانی طالبان او نوی زیگول شوی طالبان چه در دیر بیده نپیشندل که تشخیص یا نکیگی دوی دوارا سرکین دی طالب وصلوان و بخاره بیره سپین و در نوی چگره پیدا شوی دی دوی طور بیره دادان سرلک دی دی وایی چه مرده دیده پار راغلی چه افغانی طالبان ترینڈ کو اما دایه کو ده پسرلی ده جنگونو ده پار بیا یو تعداد ده خلقو چه خولان الپراتا په پراکی خلکو مقاومت ورسره وکړي، جنجال یې ورسره وکړي. دا د دوی د تورې جنډې د پورته کېدو سره هغو وویل چې موږ د سپینې جنډې خاوندان یو، توره جنډه نه غواړو. معاون والی هلمند میگوید در درگیری که میان جنگجویان طالب و افراد این گروه برای تغییر رنگ بیرقشان صورت گرفته، از هر دو جانب بیش از 50 تن کشته شدند. از سوی دیگر والی کنر میگوید که با آغاز درگیری در ولسوالی دانگام این ولایت، جنگجویان در دو ولسوالی این ولایت مرکز تعلیمی ایجاد کردند و به جنگجویانشان در آن آموزش میدهند. ترینینگ کمپونه خو تاسو ته پته ده چې سرحدي کې زموږ باید ځایونو کې لکه سلطان داره کې دغه سپه ساو خوړ کې همدغه څه شوي دي چې خلک ترا بېځای شوي دي، غیر هغې دلته پکې ناست دي. په دې کې زه رد نه کوم، په دې کې شک نشته. با باور آگاهان، حال که دولت افغانستان در هماهنگی با کشورهای منطقه تلاش ها برای پایان دادن به جنگ 13 ساله در افغانستان را آغاز کردند، تلاش های آغاز شده است تا با تشکیل گروه های تازه افراطی در مناطق نارام جنگ جاری به شدت خود ادامه یابد. دغه بیرونی خلق را تک کنرلون و تا زابل تا هلمن مربوطات تا در طول گواد دیدی چی سول ترک نستا او در طول دیدی پا دغه بانی دیدی چی پا دیسیمه که جگره باید اوسی. این در حالی است که از نزدیک به یک ماه می شود که جنگجویان مسلح ناشناس همراه با خانواده هایشان در ولسوالی های خاک افغان، دایچوپان و نوبهار ولایت زابل جا گرفتند و نگرانی های وجود دارد که گویا شمار این خانواده ها و تهدید ناشی از آنان در این ولایت بیشتر خواهد شد. جنگجویان مربوط به گروه های مختلف تروریستی با تجمع در سرحد افغانستان و تاجکستان عملاً تلاش ها برای ایجاد پایگاه های نظامی و آموزشی را آغاز کردند. شورای امنیت تاجکستان و وزارت دفاع این کشور می گوید اطلاعاتی که در دسترس نهادهای استخباراتی تاجکستان و کشورهای عضو سازمان امنیت جمعی قرار گرفته نشان می دهد که این جنگجویان شامل تشکیلات طالبان افغان نیستند. طالبان مسلح نیز در مذاکرات با مقام‌های تاجیکستانی که برای رهایی 4 محافظ سرحدی تاجیکستان صورت گرفته گفتند که این جنگجویان شهروندان و طالبان افغان نیستند. بدون بالی حضور جنگجویان مشکوک در مناطق جنوبی و غربی کشور، مقام‌های تاجیکستانی می‌گویند به تازگی جنگجویان چندین گروه تروریستی در سرحدات شمالی افغانستان تجمع کردند. مشاور امنیت ملی تاجیکستان می‌گوید آنان موضوع تجمع گروه های بنیادگرا را با نهادهای امنیتی افغانستان در میان گذاشتند، اما دولت افغانستان از آن ابراز بیخبری کرده است. اداره های استخباراتی مربوط به کشورهای امنیت جمعی دریافتند که این گروه ها با تجمع در سرحدات کشورهای آسیای مرکزی در تلاش ایجاد مراکز آموزشی هستند. به قصد دارند با سربازگیری از شمال افغانستان با آموزش آنان در همین مراکز بالای بخش‌هایی از کشورهای آسیای مرکزی همسرحد با افغانستان حمله کنند. ما وضعیت در سرحد با افغانستان به ویژه ولایت بدخشان را از نزدیک نظارت می‌کنیم.
به اساس دریافت‌های نهادهای استخباراتی، جنگجویان گروه‌های مختلف توریستی از جمله جنگجویان حرکت اسلامی ازبکستان در این مناطق گرد هم آمدند. دولت افغانستان نیز بالای آنان کنترل ندارد. ما در هماهنگی تنگاتنگ با همکاران ما در سازمان امنیت جمعی به شمول روسیه اطلاعات عملیاتی را با هم تبادله می‌کنیم و در رابطه با اهداف و پلان‌های این جنگجویان که در سرحد تاجیکستان تجمع کردند اطلاعات را تحلیل و با هم شریک می‌سازیم. به دنبال پدیدار شدن جنگجویان نقاب‌پوش در ولایت نورستان، ماه‌ها است که این نقاب‌پوشان از ولایت نورستان ناپدید شدند و گزارش‌هایی وجود دارد که این افراد از مسیر نورستان وارد بدخشان و ولایت‌های شمالی افغانستان شدند. ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه نیز به تازگی از تحرکات به منظور ایجاد تشکیلات داعش در افغانستان و کشورهای آسیای مرکزی هشدار داده است. بعض جمهوریت‌های شوروی سابق خواسته تا در برابر این تهدید با هم بسیج شوند. حال مقام‌های تاجیک می‌گویند در همکاری با سایر کشورهای عضو سازمان امنیت جمعی به ویژه روسیه، پایگاه جدید نظامی را در سرحد با افغانستان ایجاد کردند تا در کنار مانورهای عادی نظامی، گامهای احتیاطی را برای تهدید احتمالی روی دست گیرند. پایگاه نظامی خومیون در سرحد ایجاد شده است. در این پایگاه وسایط زرهی و اسلحه سبک و سنگی نیز جاسوسی خواهد شد تا از آن در بخش انجام مانورهای نظامی و تامین امنیت مناطق سرحدی استفاده صورت گیرد. هرچند تا حال تهدید عملی و جدی طالبان در منطقه محسوس نیست و تجمع آنان را در سرحد شاهد نبودیم، اما دوشنبه گامهای احتیاطی را در زمینه برداشته است. وزارت دفاع تاجیکستان میگوید جنگجویانی که در سرحد با این کشور تجمع کردند مربوط به طالبان افغان نیز نیستند، زیرا به گفته مقام‌ها در وزارت دفاع تاجیکستان آنان برای تبادله 4 محافظ سرحدی تاجیکستان که توسط طالبان افغان ربوده شدند با طالبان سرگرم گفتگوان تا این 4 تن را با جنگجویان طالب که در زندان‌های تاجیکستان زندانی هستند تبادله کنند. اما طالبان با آنان گفتند جنگجویانی که تازه در سرحد با تاجیکستان گرد هم آمدند شامل تشکیلات طالبان افغان نیستند. وزارت دفاع آمریکا 57.1 میلیون دلار را بالای تأسیسات برای نیروهای اردوی ملی به ویژه نیروهای کماندو در میدان هوایی نظامی کابل به مصرف رسانده، اما به دلیل نبود برق در این تأسیسات و محدودیت مکانی این تأسیسات مشکل اردوی ملی را حل کردن نمیتواند. سیگار یا اداره سرمفتش آمریکا از پروژه های بازسازی این کشور میگوید این تأسیسات که در میدان هوایی نظامی کابل اعمار شده به سیستم برق در آن توجه نشده و حال نیاز است تا بیش از 2 میلیون دلار دیگر بالای این تأسیسات به مصرف برسد تا سیستم برق آن تعمیر شود. هرچند این تأسیسات برای 280 سرباز اعمار شده است، اما سیگار میگوید که حالا 1600 نظامی از آن استفاده میکنند. وزارت معارف تدریس مضامین افراطی در مدارس دینی را رد می کند و می گوید بالای همه آنها نظارت دقیق دارند. این وزارت می گوید حال در کنار 34 ولایت در هر ولسوالی مدرسه دینی دارند که ثبت وزارت معارف بوده و در آنها مضامین اسلامی معیاری تدریس می شوند. موین این وزارت تأکید می کند توان جذب هزاران دانش آموز را در این مراکز دارند و دروازه ها را برای شاگردان بیرون ساخته شده از مدارس دینی پاکستان باز کردند. در این اواخر گزارش های به نشر رسیده است که گویا در شماری از مدارس دینی به شکل غیر قانونی مضامین افراطی تدریس می شوند. بر اساس این گزارش ها در ولایت های شمال و جنوبی شماری از مدرسه ها با وزارت معارف راجستر نیستند و نصاب درسی آنها هم از سوی عالمان دینی محلی تعیین می شود. اما وزارت معارف می گوید حال در کنار 34 ولایت در هر ولسوالی مدرسه دینی دارند که ثبت و راجستر وزارت معارف بوده و در آنها مضامین اسلامی معیاری تدریس می شود. من اوس په ټول افغانستان کې په 30 ولایتونو کې او په 218 ولسوالیو کې په هر ولسوالۍ کې مدرسه لرو او په هر ولایت مرکز کې موږ عالی دارالعلوم لرو. بعضې ولایتونو کې حتی 3 دارالعلومونه شته، 2 شته. په دې دارالعلومونو کې موږ قوي قوي علما، شیوخ القرآن، شیوخ الحدیث راغوښتي، هغوی موږ سره کار کوي. په دې کې هغه علما چې په پاکستان کې درس ورکول هغوی اوس نن په افغانستان کې زموږ په دارالعلومونو کې مصروف دي.
وزارت معارف میگوید در حال حاضر نصاب درسی مدارس دینی از سوی علمای جدید کشور آماده شده است و به شکل معیاری تدریس می شود. در هفته گذشته در روز چهارشنبه پاکستان بیشتر از 100 تن از متعلمان افغان مدرسه های دینی را از مدارس دینی پاکستان بیرون ساخته و به افغانستان فرستادند. حراس این وجود دارد که اگر این طالبان دینی در مدارس افغانستان جذب نشوند، با گروه های تندروان جذب خواهند شد. معین وزارت معارف تاکید می کند توان جذب هزاران دانش آموز را در این مراکز دارند و دروازه ها را بر روی شاگردان بیرون ساخته شده از مدارس دینی پاکستان باز کردند. بس الحمدلله هغه فضا نه ده لکه پخوا چې و په افغانستان کې ډېر یو څو کلاسیک مدرسې وي یا ډېر زوړ سیستم و هغه سیستم و زمنځه تللی. اوس موږ په افغانستان کې په هر ولایت کې مرکزی دارالعلومونه لرو، یو یا دوه یا درې، په هغې کې موږ دوی په ډېر زموږ د لوایحو او د مقرراتو په اساس باندې هر افغان بچی او هر افغان لور هغه کولی شي چې اسلامي تعلیماتو ته لکه د عمومي تعلیماتو په څیر باندې او د تخنیکي تعلیماتو په څیر هغوی ته موږ د درس فضا برابره کړو. مقامات پاکستانی میگویند هرچند متعلمان افغان را بر اساس یک طرح تنظیم شده به مدرسه های دینی در آن طرف خط دیورند میفرستند که متعلمان این مدارس هم از این طرح رضایت داشتند. بیننده خبرهای جهان پس از وقفه کوتاه باشید. بیننده خبرهای جهان از کابل نیوز هستید. گزارش‌ها حاکی است که در جریان حمله به یک مغازه یهودی در شرق پاریس احتمالاً چندین زن و کودک به گروگان گرفته شدند. رسانه‌های فرانسوی از به گروگان گرفتن یک نفر در جریان تیراندازی در یک مغازه یهودی در پاریس خبر دادند. گفته شده احتمالاً حمله کننده به این مغازه همان فرد مسلح باشد که روز گذشته یک زن پلیس را هدف گلوله قرار داده بود. با این حال فرانسوا اولاند رئیس جمهور فرانسه با برگزاری نشست فوق‌العاده به نیروهای امنیتی این کشور دستور داده است تا برای گرفتاری عاملان حملات مسلحانه از تمامی امکاناتشان استفاده کنند. این دومین گروگانگیری است که در یک هفته گذشته در پاریس رخ می‌دهد. روز چهارشنبه در حمله دو فرد مسلح به دفتر یک مجله 12 تن کشته و 10 تن دیگر زخم برداشتند. این رویدادها با واکنش‌های جدی بسیاری از کشورهای جهان و سازمان ملل روبرو شده است. نتایج انتخابات 8 جنوری سریلانکا نشان می‌دهد که مهندرا راجاپاکسا رئیس جمهور این کشور از سوی نامزد مخالف شکست خورده است. کمیسیون انتخابات سریلانکا اعلام کرده است که سریسنا نامزد رقیب رئیس جمهور سریلانکا 51.3% آرا و راجاپاکسا 47.6% آرا را به دست آوردند. سریسنای 63 ساله رئیس جمهور جدید این کشور تاکید کرده است که یکی از اولویت‌های کاری برای مبارزه علیه فساد اصلاحات ساختاری به اساس قانون اساسی و همچنان توازن در روابط خارجی سریلانکا می باشد. همزمان با این دفتر مطبوعاتی راجاپاکسا نیز با پخش اعلامیه گفته است که نتیجه انتخابات را میپذیرد و برای رقیبش نیز تبریک عرض کرده است. قرار است یک مقام بلند رتبه وزارت خارجه آمریکا جهت عادی‌سازی روابط با کیوبا به این کشور سفر کند. پیش از این هدف از سفر موضوع مهاجرت عنوان شده بود، اما اکنون عادی‌سازی روابط دو کشور بعد از 50 سال دشمنی موضوع اصلی خواهد بود. جن ساکی سخنگوی وزارت خارجه آمریکا میگوید برنامه دقیق سفر و گفتگو هنوز تعیین نشده است، اما برقراری مجدد روابط دیپلماتیک و موضوعات مثل بازگشایی رسمی سفارتخانه های دو طرف را شامل خواهد شد. همزمان با این کیوبا روز پنجشنبه دست کم 14 مخالف سیاسی خود را آزاد کرد، حرکتی که به گفته فعالان حقوق بشر بخشی از توافق هاوانا واشنگتن برای آزادی 53 زندانی سیاسی این کشور بود است. آمریکا در سال 1961 روابط دیپلماتیک خود با حکومت کمونیستی کیوبا را قطع کرد. پلیس هند میگوید 3 تن از جنگجویان مسلح را در جنوب این کشور دستگیر کرده است. با گفته آنان از نزد این افراد تجهیزات ماین‌سازی و همچنان یک مقدار از مواد انفجاری نیز به دست آمده است. پلیس هند تاکید میکند این افراد که در ایالت بنگلور دستگیر شدند وابسته به گروه مجاهدین هند میباشند.
پس از گرفتاری سه جنگجوی مسلح در بنگلور، بررسی‌ها در جنوب هند بیشتر شده است. پلیس میگوید روز گذشته سه تن را با تجهیزات ماین‌سازی و مواد انفجاری دستگیر کردند. با گفته آنان این سه تن وابسته به گروه مجاهدین هند میباشند. قسمی که من گفتم، ما در موقعیت قرار نداریم که معلومات دقیق را برای شما بدهیم. تحقیقات ما در مراحل ابتدایی قرار دارد. ما این افراد را روز گذشته بازداشت کردیم و در توقیف به سر میبرند. گروه مجاهدین هند مسئولیت ده‌ها حملات انفجاری را در سالهای اخیر در هند به دوش گرفته و تهدیدهای جدی را برای اکثریت هندوهای این کشور به وجود آورده است. چند پیش نیز مقام‌های امنیتی هند پاکستان را به انتقال تروریست‌ها به آن کشور متهم کرده است. این در حالی است که قرار است در آینده‌های نزدیک باراک اوباما رئیس جمهور آمریکا به هند سفر کند و مقام‌های هندی پاکستان را متهم می‌کنند که همزمان با سفر اوباما به هند می‌خواهد وضعیت را وخیم جلوه دهد. هیئت مذاکره کننده ایران و آمریکا هفته آینده بار دیگر در مورد برنامه اتمی ایران مذاکره می‌کنند. وزارت خارجه آمریکا میگوید قرار است این گفتگوها هفته آینده به اشتراک مقام‌های بلندپایه وزارت خارجه آمریکا و هیئت مذاکره کننده ایران در ژنو دنبال شود. قرار است نماینده سیاسی اتحادیه اروپا در این گفتگوها حضور یابد و در جریان آن روی فرصت‌ها به هدف دستیابی به نتایج نهایی بحث خواهد شد تا در نشست بعدی ایران آمریکا و کشورهای 5 بر علاوه 1 که قرار است در ماه آینده برگزار شود نتایج را به دست بدهد. و در اخیر می توانید این خبرها و بیشتر از این را از طریق اینترنت نیز دنبال کنید. در صفحه فیسبوک ما و همچنان یوتیوب بروید این خبرها را بخوانید و ببینید. آدرس وبسایت ما www.kabulnews.af است. مجموعه خبری ما در همین جا به پایان رسید. سپاسگزارم از همراهیتان. تا دیدار دیگر، خدا نگهدار.